کوفته از اون دسته از غذاهای ایرانی هست که اکثرا دوستش دارن، اما درست کردنش براشون سخته و میترسن که وا بره. امروز میخوام یک کوفته یادتون بدم که به هیچ عنوان وا نمیره تا وقتی که خودتون برش نزنید خوشگل و مجلسی تو سفرهاتون رونمایی میکنه. بریم که با هم یادش بگیریم. تو مرحله اول شروع به خورد کردن سبزی کوفته میکنیم که اندازه دقیقش رو داخل کپشن براتون مینویسم. من همیشه برای کوفته هام از ترکیب سبزی تازه و سبزی خشک استفاده میکنم که پیشنهاد میکنم شما هم استفاده کنید که خیلی خوشت رو بو میشه. حالا میریم برای درست کردن مواد کوفتمون. 450 گرم گوشت داریم. 1/2 پیمانه برنج نیم دونه دارم که از 2 ساعت قبل خیس کردم. آب کشش میکنم، یکم با گوشتکوب خوردش میکنم و به ترکیب اضافه میکنم. 1/4 پیمانه لپه دارم که میپزمش و با گوشتکوب یکم خوردش میکنم و به ترکیب اضافه میکنم. حالا یه دونه پیاز متوسط رو به همراه یه دونه سیب زمینی کوچیک رنده میکنم، آبش رو میگیرم و به موادمون اضافه میکنم. 4 تا قاشق غذاخوری از سبزی که خورد کردم رو هم به موادمون اضافه میکنم. نمک، فلفل، زردچوبه و 2 قاشق غذاخوری از سبزی خشک شده که ترکیب نعنا و مرزه و ریحون هست رو اضافه میکنم. و در آخر 3 قاشق غذاخوری پودر نون خشک و 2 قاشق غذاخوری آرد نخودچی و 1 دونه تخم مرغ رو به موادمون اضافه میکنم و حسابی ورزش میدم. تو این مرحله ورز دادن خیلی مهمه، چون هم مواد حسابی به خورد هم دیگه میره و هم به انسجام کوفتمون کمک میکنه. اگه مواد کوفتتون بعد از ورز دادن هنوز به اون انسجام و سفتی نرسیده بود، 1-2 قاشق مجازی پودر نون خشک یا آرد نخودچی به موادتون اضافه کنید. بعد از اینکه حسابی ورزش دادید روی کوفته رو بپوشونید و حدوداً 2 ساعت داخل یخچال بهش استراحت بدید. تو این فاصله میریم که آب کوفته رو درست کنیم. 1 دونه پیاز درشت رو نگینی خورد میکنیم و داخل روغن سرخش میکنیم. بعد از اینکه پیاز سرخ شد بهش زردچوبه، فلفل و نمک اضافه میکنیم. 2 قاشق غذاخوری رو به گوجه فرنگی اضافه میکنیم. داخل روغن تفتش میدیم تا رنگ باز کنه و بوی خامیش گرفته بشه. 2 قاشق غذاخوری هم نعنا خشک اضافه میکنم و یه مقدار تفتش میدم. و در آخر آب اضافه میکنم، درب ظرف رو میذارم و اجازه میدم که آب به جوش بیاد و یه مقدار گل بزنه. تو این فاصله مواد داخل کوفته رو درست میکنم. 1 دونه پیاز متوسط رو خلالی خورد کردم، داخل روغن سرخش میکنم. وقتی که پیازها به این حالت که میبینید طلایی شد 2 قاشق غذاخوری بهش زرشک اضافه میکنم و یه کوچولو تفتش میدم. تو این مرحله میتونید از 2 قاشق غذاخوری خلال بادوم هم استفاده کنید که من نداشتم متاسفانه و استفاده نکردم. در آخر 2 قاشق غذاخوری بهش زعفرون اضافه کردم و تفتش دادم. حالا از روی شعله گاز برش میدارم و مواد داخل کوفته ما حاضره. حالا میریم برای مرحله هیجان انگیز درست کردن کوفته هامون. به اندازه دلخواه از مواد کوفته برمی داریم. داخلش از موادی که درست کردیم آلو و گردو میذاریم و شروع به گرد کردن و بستن کوفته ها میکنیم. این مرحله خیلی مهمه. باید حسابی کوفته ها رو جمع کنیم و ببندیم و گرد کنیم که هیچ هوایی داخلش نکشه. همه این مراحل رو طبق تصویر تکرار میکنیم و انجام میدیم تا مواد کوفتمون تموم بشه. برای داخل کوفته شما میتونید از هر موادی که دوست داشتید استفاده کنید یا اصلا میتونید هیچی داخلش نذارید و همینجوری گردش کنید.
تا من دارم این کوفته ها رو میپیچم و گردشون میکنم، شما اگه کانال رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید، لایک کنید و با کامنت های خوشگلتون منو دلگرم کنید. حالا میرسیم به مرحله کلیدی و طلایی درست کردن کوفته، اونم سرخ کردن همه اطراف کوفته با حرارت زیاد هست. اگه این مرحله رو انجام بدین بهتون قول میدم به هیچ عنوان کوفته هاتون وا نمیره. پشت و رو و دور تا دور کوفته ها رو کاملا سرخ کنید، یعنی هیچ جایی از کوفته ها نباشه که سرخ نشده باشه. ببینید دقیقاً باید به این مرحله از سرخ شدن برسه. آب کوفتمونم کاملا به جوش اومده و حاضره. حالا کوفته های سرخ شده رو آروم آروم به آب کوفته اضافه میکنیم. یکم هم بهش زعفرون اضافه میکنم و نیم ساعت اول پخت رو اجازه میدم که کوفته هامون با درب نیمه باز پخته بشه. بعد از نیم ساعت درب ظرف رو میبندم و اجازه میدم 20 دقیقه دیگه با درب بسته پخته بشه. و در آخر یک کوچولو دیگه بهش زعفرون اضافه میکنم و زیر شعله رو خاموش میکنم و اجازه میدم که یک مقدار از دما بیفته. همونطوری که میبینید کوفته هامون وا نرفته و خانوم و خوشگل و مجلسی خودشون رو حفظ کردن. میریم که کوفته ها رو بکشیم و تستش کنیم و جای همگی شما خالی. اگه شما مرحله به مرحله با من پیش برید مطمئنم و بهتون قول میدم یه کوفته بی درد سر و خوشگل و جذاب خواهید داشت. میرسیم به مرحله برش زدن و خوردنش. نگم از طعمش که چقدر اصیل و ایرانی و خوشمزه بود. جای تک تکتون خالی. امیدوارم که درستش کنید، کنار خانواده نوش جان کنید و لذتشو ببرید.